اون ایرانیه که میگه اگه افغانستانیا برن کارگر ایرانی گرونه. آخه مرتی که یه پست گدای کنس اگه 4 تومن خیر بیشترت به هموطن کارگر خودت برسه از گشنگی نمیمیری. تویی که داری ساختمون میسازی، صاحب کاری، تو دنبال حمالی، دنبال کارگر نیستی، چون میخوای بعد اینکه کارش تموم شد بگی برو ماشینمو بشور. ایرانی زیر بار زور نمیره، ایرانی از گشنگی بمیره زیر بار زور نمیره. تو دنبال منفعتتی. داخل مرتی که یه احمق بیشرف 4 تومن بیشتر به کارگر هموطن خودت بده، زن و بچت که میرن بیرون خیالت راحت باشه. هر جای جهان مهاجر غیرقانونی ایجاد ناامنی میکنه، ربطی به افغانستانیای عزیز نداره. اگه ما خودمونم یه جای غیرقانونی باشیم باید تعیین تکلیف شیم. چقدر یه آدم تنگ نظر باشه که بگه پول بیشتری 4 قرون بیشتر به هموطن خودم ندم، کارگر ایرانی گرونه، کار نمیکنه. چرا؟ چون کارگر ایرانی صداش در میاد اگه ازش بیشتر از اون میزانی که وظیفش کار بکشی. به کارگر پول بدید، به کارگر پول بدی جایی نمیره. ولی اگر زن و بچت رفت بیرون یه اتفاقی افتاد نتونستی حتی قاتلش رو پیدا کنی، دلت خنک شه، اون وقته که میفهمی ای کاش انقدر کنس و گدا نبودی واقعا.